خدا و بیبام هم نشین، یه چشمم پر ز خرس، یه چشمم پر ز خین، غمابی هم دمام دست جونم نیکشه، حال دل درد بارم خدا بدطور ناخشه، آخ چه دل درد بارم خدا بدطور ناخشه. زمونه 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 وای وای، زمونه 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 وای وای، روزگار چه دم دیوونه وای وای، روزگار چه دم دیوونه وای وای، زمونه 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 زمونه، بلالم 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 وای وای، بلالم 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 وای وای، خسته‌ام وی روزگارم وای وای، خسته‌ام وی روزگارم وای وای، زمونه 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 زمونه. کسی چیزیم نیکنه، خدا خود یام شو مرهمی سر دل بنه، خدا خود یام شو مرهمی سر دل بنه، پریشونم خدا حال اولم بده، زمانه بی وفا خنجری بی دل زده، زمانه بی وفا خنجری بی دل زده، زمونه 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 وای وای، زمونه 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 وای وای، روزگار چه دم دیوونه وای وای، روزگار چه دم دیوونه وای وای، زمونه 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 زمونه، بلالم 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 وای وای، بلالم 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 وای وای، خسته‌ام وی روزگارم وای وای، خسته‌ام وی روزگارم وای وای، زمونه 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 زمونه. چه دم دیوونه وای وای، روزگار چه دم دیوونه. نماز عید من پیکر پاک این برادر عزیز ایسافن
آقیا سلگره کافرا مسلمان کافرا مسلمان السلام برادر قرائت بشه. جناب استاد نجاتی خیلی ممنون. در حینی که برادر عزیزم جناب آقای حسین پور قرائت نماز میت بر پیکر پاک دو برادر عزیزم میفرمایند لطف کنند عزیزانمون محبت کنند جهت رعایت مسائل شرعی دستشون از روی سینه هاشون بردارن. بر جمال نورانی و بی عیب محمد اجماعاً حسینی صلوات. السلام هوا گرم است که سالی میکنم منظر همه مهمانان عزیز و ارزشمند رو دل چشمانمون شد. یه محبت کنم جناب استاد نجات. بر جمال نورانی بی عیب محمد اجماعاً حسینی صلوات. أنك قديم الأبرار أنك على كل شيء رحمتك فضل رحمتك نزل بك فأنت خير منزول به. اللهم أنا لو نعلم من هؤلاء الحجار فأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد بإحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له. اللهم اجعله عندك في أعلائهم فاخلف على عنه للغابرين فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. قبلشون علی به اولاد و علی به فریادشون برسه. شب اول قبلشون شب راحتیشون باشه. خداوند از سر تقصیرات گناهانشون بگذره. با ذکر صلوات محمدی بر محمد و آل محمد تشییع و بدعه کنند پیکر پاک این دو عزیز و تا دهانه قبر جایگاه ابدیشان. لا اله الا الله.
الموت ولو کنتم فی بروج مشید. اگر از ترس مرگ به بلندترین کوها و قله ها، عمیق‌ترین دریاها، ضعیف‌ترین بنده جناب کربلایی عبدالله حسین پور در گذشت نواهای عزیز و تسلیت و تعزیت از می‌نمایم محضر عموزاده ها، دایی ها، دایی زادگان، نوه ها، داماد ها، خواهران، خواهرزاده ها، دامادهای خانواده، دوستان به غم نشسته آیان حسین پور، بابا پور، خالدی، سایر فامیل های وابسته، منسوبین به جمع، خاصه همتباران عید بزرگوار آقایی، مردم شریف، مردم بزرگوار منطقه دودرا، اشاگرین غیور، اشاگرین همه محبت صلوات. اما جا دارد تقدیر و تشکر کنم از لطف محبت بزرگواری صبران عزیز ارزشمندم که پیگیر انجام کارهای پزشکی قانونی بودند. در کارهای تقدیس پیکر پاک این دو عزیز و برادر عزیز همکاری داشتن با صاحبین عزا. از مدیریت پزشک قانونی استان ممنونم، کارمندان در این پزشک قانونی، از لطف بزرگواری مدیریت محترم سرخانه، قصارخانه، مدیریت محترم آمبولانس، عزیزانی که در فراهم نمودن قبل منزلگاه ابدی دو جوان، دو برادر عزیز قبول زحمت فرمودن، همکاری داشتن. نهایت سپاسگزاری رو دارم. قبل از شروع عرایزم محضر عزیزانم اعلام بدم همونطور که صاحبین عزا، همتباران عزیز امین بزرگوار آقایی از طریق پیامک‌های تلفن همراه، از طریق فضای مجازی محضر اکثر شما بزرگوارانمون اطلاع رسانی کردن. زیر ممزاد محمود علی که سلام از روستای بیکوبه، از اسلام آباد دودرا، از نخودکار، تلیه چلبردی و بهزیر، مهمانان عزیزی که از خطه استان کوهگیرویه بزرگم محقق داشتن، بزرگواری کردن. نهایت سپاسگزاری رو دارم از گل وجود سروران عزیز و آگه‌گر. این نهایت ممنونیم از محبت پدران عزیز، حاجیان کربلایان و سپیدان، محترمین مشخصین و متنفذین، رجال ارزشمندم، خانواده‌های معظم شهدا، چشم و چراغ ملت، جانبازان سرگران یادگاران 8 سال جبهه و جنگ، پیشاوندان جناب آقایان قنبری از انجور منطقه پشتو و میلاس، عزیزانی که از گرگر و سرقله، از انجور سرپور بر کارخانه در روغال و لحدراز و نیرافی استان اصفهان، جناب دکتر خداخواست خالدی که پیام تسلیت دادن خطاب همتباران عزیزم. این بزرگوار آقایی خودداری کم و وسیلت در این طور صحیح نیستن، سریعان از لطفشون ممنون و سپاسگزاریم. مجددا محضر عزیزانم اعلام بدارم که مجلس خط سومین و هفتمین غروب هران دلسوز گرامی محبت کنم. آرام قبل قبرستان فرجام خیلی مردونیم. از جمله شما مادر سادات بیبی عالم حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها، لطفا صاحبین عزا در ورودی دو تا قبل دو تا سب تشکیل بدن جهت بندقه و مشجعت میهمانان عزیزم. خواهرزاده بزرگوارم جناب استاد کربلایی ابراهیم کریمی، خواهرزاده های عزیزم لطف داشتن مردم ناهان اولیا دارم از محبتتون. عزیزان لطف کنن داخل صف ایستادن، همه دست
Yo.